امروز دنیای اسلام دچار محنت‌های بزرگی است و راه حل اون محنت‌ها اتحاد اسلامی است. وحدت، هم‌افزایی، کمک به یکدیگر، از اختلافات مذهبی و فکری عبور کردن. امروز نگاه دستگاه استکبار و استعمار به دنیای اسلام این است که سعی می‌کنند دنیای اسلام را از وحدت خود هرچه بیشتر دور کنند. این برای اونا تهدیده. 1,5 میلیارد مسلمان، این همه کشورهای اسلامی با این همه منابع، این نیروی انسانی فوق‌العاده، اگر این متحد باشد، با وحدت حرکت بکند به سمت اهداف اسلامی، قدرتمندان دیگه نمیتونن در دنیا کوس قدرت بزنند. آمریکا دیگه نمیتواند اراده خود را بر کشورها و بر دولتها و بر ملتها تحمیل کند. شبکه بدخیم خبیث صهیونیستی دیگه نمیتواند دولتها و قدرتهای گوناگون را در پنجه اقتدار خود بگیره، اونها رو در جهت راه خود و کار خود پیش ببره. مسلمان ها اگر متحد باشن اینه. اینجا مرکز مقاومت است.